شاقم ز پند بر در فریاد می زند. بر آتش من ناب دم از باد می زند. تا افگنی چه ولوله اندر نهاد ما، کآیینه از تو موج پریزاد می زند. از جوی شیر عشرت خسرو نشانه ماند، غیرت هنوز طعنه به فرهاد می زند. هرگز مذاق داد اسیری نبوده است، با ناله‌ای که مرغ قفس زاد می زند. ممنون کاوش مژه و نیشترینیم، دل موج خون ز درد خداداد می زند. خونی که دی به جیبم از او خار خار بود، امروز گل به دامن جلاد می زند. اندر هوای شمع همانا ز بال و پر، پروانه دشنه در جگر باد می زند. زین بیش نیست قافله رنگ را درنگ، گل یک قد به سایه شمشاد می زند. چون دید کز شکایت بیداد فارغم، بر زخم سینه ام نمک داد می زند. تا دست برد آتش سوزان دهد به باد، سنگ از شرار خنده به پولاد می زند. غالب سرشک چشم تو عالم فرو گرفت، موج است دجله را که به بغداد می زند.